کیوان جون، من یه سوالی ازت داشتم. اگر که مثلا یه سری اطلاعات مثلا گوشی و اپل و مثل عکس اینا ذخیره کنیم از توی گوشی به آیکلاود، دو تا اتفاق میفته. یعنی دو تا چیز رو میخوام بدونم. یکی این که دسترسی به اون آیکلاود کجاست که مثلا آدم بره ببینه چه چیزایی توی اون قسمت ذخیره شده، یعنی از کجا میتونیم بریم ببینیم کجا ذخیره شده و اینا. و اصلا این سیستمش چجوریه، یعنی چجوری کار میکنه؟ اینکه مثلا خب الان یکی از دوستای من حجم گوشیش پر شده بوده، بعد عکساشو سیف کرده توی آیکلاود و الان همه اون عکسا توی گوشیش هست. یکی این که مثلا فضاش براش بازتر شده ولی کات نشده که بیاد تو آیکلاود. مثل همون زمانی که ما کامپیوتر داشتیم، عکس و حالا هر چیزی که داشتیم و میریختیم توی یو اس بی، ولی خب زمانی که کات میکردیم میریختیم تو یو اس بی مثلا درایومون خالی میشد. الان هست اون عکسا، میخواد بدونه که چه شکلی این سیستم کار میکنه، چرا هنوز عکسا توی آلبومش هست و اینکه فضای گوشیش بیشتر شده. حالا شاید اصلا چیز جالبی باشه واسه یه سریا، چون من خودم هم نمیدونم این داستانا و اصلا آیکلاد چه شکلی کار میکنه و مثلا من الان چه شکلی میتونم برم تو فضای آیکلاد، دسترسی به فضای آیکلاد هم چجوریه. سلام، قبل از هر چیز تشکر میکنم که سوالاتون رو با من در میون میذارین. سیستم آیکلود به این صورته که عکسایی که شما با گوشیتون میگیرین مثلا با سایز 3000 در 2160، یعنی سایز تصویر خیلی بزرگه و حجمش هم حدوداً 2 الی 5 مگابایته. وقتی شما بکاپ میگیرین از عکساتون و حجم کم میکنه، یعنی کلی فضا خالی میکنه تو گوشیتون، سیستم به این صورته که این عکس‌ها همه آپلود میشه توی آیکلودتون. البته هر چقدر که جا داشته باشه آیکلود، که حالت عادی 5 گیگ جا داره، ولی شما میتونین فضای بیشتری هم بخرید. یعنی میتونین سالیانه یه مبلغی رو به اپل بدین و مثلا 1 ترابایت فضا اجاره کنین. بعدش این عکس‌ها براتون با سایز خیلی کوچیک سر جاش باقی میمونه. یعنی به جای اینکه 3000 در 2000 باشه میشه 300 در 200 مثلا سایزش. حجمش هم به همون نسبت کم میشه، مثلا به جای اینکه 5 مگابایت باشه میشه 50 کیلوبایت. وقتی شما روی عکس میزنین اگه دقت کنین یه لحظه یه چیزی پر میشه، اون شروع میکنه یه سایز بزرگتر براتون دانلود میکنه، مثلا با سایز 1000 در مثلا 800، ولی باز کیفیت اصلی نیست. اون اندازه LCD گوشیتون یه چیزی دانلود میکنه که شما عکس رو با کیفیت ببینید، ولی وقتی که شروع کنین عکس رو ایردراپ کردن یا خالی کردن روی موبایل، روی لپتاپتون، شروع میکنه عکس اصلی رو دانلود کردن که دقت کنین یه ذره زمان هم میبره، بسته به سرعت اینترنتتون داره. پس در واقع اون چیزی که شما به عنوان عکس میبینین تو گوشیتون یه عکس خیلی کوچیک شده است به علاوه لینک تصاویری که تو آیکلود داریم. یعنی شما رو هر عکسی میزنی از اون ور درخواست میده که سایز اصلیشو براتون دانلود کنه. بابت اینکه چجوری میتونین دسترسی مستقیم به آیکلود داشته باشین، شما میتونین وارد سایت iCloud.com بشین. اونجا قسمت های مختلفی داره، همینجور که میبینین قسمت عکس داره که فوتو، کانتکت، میتونین شماره تلفناتون رو داخلش ببینین. قسمت نوت هستش که نوتاتون رو اینجا میتونین داشته باشین. فقط باید توی گوشیتون هم دقت کنین که تو قسمت آیکلود نوتاتون سیف باشه. بعد دیگه قسمت های دیگه ای که داره ریمایندره که میتونین چیزایی برای یادآوریمون تو یادداشت کنین و کلا شما یه دسترسی دارین به علاوه همون فایل مای آیفون و چیزایی که قبلا بهتون گفتم. یه امکان دیگه ای هم که داره ستینگ هستش تو آیکلود که تو ستینگ شما میتونین دستگاهاتون رو ببینین، شماره سریالاشون رو داشته باشین. اگه دستگاهی رو فروختین، حالا شاید فایل مای آیفونش هم خاموش بوده و دادیم به یکی و مشکلی هم نداشته، به خصوص رو اپل واچا، شما میتونین از تو ستینگ، از تو همین قسمت، اون دستگاه هایی که نمیخواین و
پاک کنین و دیگه برای نفر بعدی هم مشکلی ایجاد نکنه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا آخر دیدین. شما هم اگه سوالی داشتین لطف کنین و زیر همین ویدیو برام کامنت کنید یا اینکه توی کانال اینستاگرام که آدرسش رو میبینین برام دایرکت کنین. منو به اون دوستایتون که آیفون دارن معرفی کنید. تا هفته بعد خداحافظ.